قلندران حقیقت به نیم جو نخرند، قبای اطلس آن کس که از هنر عاریست. پیژامه و کراوات، برنامه شماره 0. شروع آغاز. سلام. آغاز برنامه‌های ما شروع شد. به برنامه شماره 0 از پیژامه و کراوات خوش اومدید. قبل از اینکه بریم سراغ اصل مطلب، باید بگم که پیژامه و کراوات یه برنامه مستقل در حوزه موسیقی کلاسیک ایرانیه که به هر موضوع و مبحثی که به نوعی به این موسیقی مربوط بشه میپردازه. پس اگر از علاقه‌مندان این موسیقی هستین و در این حوزه دغدغه‌ای دارین، لطفاً ما رو به دوستانتون معرفی کنید و از این طریق از ما حمایت کنید. حالا بریم برای ادامه برنامه. ورود کراوات به ایران به دوره قاجار و به ویژه زمان ناصرالدین شاه برمیگرده. تصاویری وجود داره از شاه‌های قاجار که نخستین کراوات‌ها رو پوشیدن و باهاش جست گرفتن. کراوات در ابتدا توسط درباریان و تجار استفاده می شده، اما بعدها کم کم به سایر اقشار جامعه هم راه پیدا کرد و پذیرفته شد. اما در دوره پهلوی بود که با اجرای سیاست‌های رضاخان در تغییر لباس و ظاهر جامعه، کراوات به بخشی از پوشش رسمی و مدرن جامعه تبدیل شد. اساساً از این زمان به بعد بود که کراوات به عنوان نمادی از تجدد به حساب آمد. در همین حوالی تاریخ و کمی قبل‌تر بود که در موسیقی هم مثل سایر بخش‌های فرهنگی جامعه حرکت‌های جدیدی آغاز شده بود. نخستین کنسرت‌ها با محتوای تازه توسط افرادی مثل عارف قزوینی و درویش خان در سالن گراند هتل تهران برگزار شد. علی نقی وزیری در سال 1300 دستور تار رو در برلین چاپ کرد و در سال 1302 به ایران برگشت و اولین مدرسه موسیقی ایرانی به سبک موسیقی اروپایی رو تأسیس کرد. یکی از خروجی‌های تجددطلبی در موسیقی مفهومی به نام موسیقی علمی بود. موسیقی علمی تلاشی برای تعریف موسیقی ایرانی با قواعد موسیقی اروپایی بود که خود این هم باعث شد کم کم نماد ظاهری تجدد یعنی کراوات وارد موسیقی هم بشه و از اون پس هر موسیقیدان و نوازنده‌ای که می‌خواست موسیقیش رو علمی و اصولی جلوه بده به نوعی باید از کراوات هم استفاده می‌کرد. این جایگاه کراوات تا اواخر دهه 40 شمسی و سالهای ابتدایی دهه 50 که دعوای سنت و مدرنیته بالا میگیره ادامه پیدا میکنه. در این زمان با سیاست‌های فرهنگی حکومت وقت، مخصوصاً فرح دیبا، جریانی در جنبه‌های مختلف فرهنگی جامعه شکل میگیره با مضمون بازگشت به ریشه‌ها و اصالت‌ها. این جریان در موسیقی هم جریان احیا رو به وجود میاره که خودش کم کم استفاده از کراوات رو تحت تاثیر قرار میده. نهایتاً هم با وقوع انقلاب 57 و تحول کلی در همه زمینه‌ها عملاً کراوات محو میشه و میشه گفت ممنوع میشه. تاریخ معاصر موسیقی ایران رو که مرور میکنیم و عکساشو ورق میزنیم با تصاویر جالبی از اساتید روبرو میشیم. اونا وقتی میخواستن تو محفلی دوره هم جمع بشن مثل همه ما تیپ میزدن و کراوات و کچلوار میپوشیدن. اما وقتی کمی مجلس پا میگرفت و بعضن بساطی هم به راه میشد دیگه وقت پوشیدن پیژامه بود. در این وضعیت وقتی بالاتنه رو پیرهن و کراوات و بعضن کت پوشش میداد در پایین‌تنه یه پیژامه راهرو یا چارخونه خوش می‌درخشید. بعضی از آثاری که در این محافل پیژامه به پا تولید شد بعدها تحت عنوان آلبوم‌های مختلف منتشر شد و بعضی‌هاشون از بهترین آثار موسیقی ما تلقی میشه. چند تا نکته جالب تو این زمینه وجود داره. یکیش این که این اساتید با اینکه میدونستن داره ازشون عکس برداری میشه و این عکس‌ها روزی جایی توسط ماها دیده میشه اما با این قضیه مشکلی نداشتن و بعضا می‌بینیم که ژست هم گرفتن. نکته دوم اینه که بیشتر این عکس‌ها از اساتیدی مربوط به مکتب اصفهان هستش که خود این میتونه برای اهلش موضوع جالبی برای پژوهش باشه. جدا از جنبه‌های شوخ ماجرا، نکته اصلی در مورد این محافل اینه که بالاترین سطح فنی زمانه به عنوان محتوا در قالبی راحت و خودمونی با پیژامه ارائه می‌شده. این خودش نشون میده که شاید خیلی وقتا الکی به خودمون سخت میگیریم. من عنوان این مجموعه برنامه رو پیژامه و کراوات انتخاب کردم. به این خاطر که قراره در مورد موضوعات و مباحث مختلف مربوط به موسیقی ایرانی که کاملا جدی هم هستن با زبانی خودمونی و همه فهم صحبت بکنم. راستش خیلی مرز و چارچوب دقیقی برای موضوعات در نظر نگرفتم و برنامه‌ها میتونن موضوعات تاریخی، نظری، عملی و حتی حاشیه‌ای موسیقی ایرانی رو شامل بشن. در بعضی از برنامه‌ها با توجه به ایده‌هایی که در ذهنم دارم به حضور و مشارکت شما نیاز دارم که بعدها خواهم گفت. فعلا منتظرش باشید. به عنوان قسمت صفرم برنامه که میشه گفت نوعی معرفی کارهایی که قرار انجام بدیم از شما میخوام که در قسمت کامنت ها موضوعاتی که بهشون علاقه‌مند هستین یا براتون سوال و دغدغه هست که در برنامه‌های بعدی بهشون بپردازیم رو مطرح کنید تا برای برنامه‌های بعدی اونها رو در نظر بگیرم.
این نکته هم بگم که ویدیوهایی که از طریق اینستاگرام پخش میشه نسخه کوتاه برنامه است و برای دیدن نسخه کامل باید به کانال یوتیوب من سر بزنید. و در آخر نیازمند یاری سبزتون هستم. سابسکرایب و به اشتراک گذاشتن ویدیوها بهترین و بیشترین کمکیه که میتونید در حق من بکنید. تا برنامه شماره 1، خدا نگهدار.